هم دست گوسفند هستش، قسمت شلدر که یکی از گوشتای خیلی خوب و مناسبه برای کباب کوبیده. حتی اگر شما قلب گاو رو نتونستید تهیه کنید، این قسمت، نه این قسمت، این قسمت گوشتش طعمش فرق میکنه، قسمت دستش نه، قسمت کتفش، این قسمت برای کباب کوبیده خیلی مناسبه. خب این هم کتف گوسفند هستش، همینطور که مشاهده میکنید این قسمت یه چربی هست. ببینید به این صورت، این چربی خودش الان میگه از این قسمت شما برش بزنید آرنج گوسفند هستش. ببینید به این صورت یه فشار خیلی کوچیک بهش وارد میکنید که به این صورت یه فشار کوچیک بهش وارد کنید که یه مقدار گوشت جدا بشه از مفصل و خیلی راحت به این صورت. این قسمت پایین بره بود، مایچش هم کوچیکه. خب الان پوست و این بخش ها رو جدا میکنم. حتما موقعی که، خب عزیزانی که نمیدونن گوشت رو به همین صورت میذارن تو فرمی پزه، ببینید اینا الان اینجا قدرت لنفاوی هست، این بغل ها بینه، اینا قدرت لنفاوی هست، اینا خورده میشه بدونه که متوجه بشن. حتما گوشت رو بهتره که خودتون بگیرید پاک کنید، تمیز کنید، بعد تبخش کنید. من از این بالا یه برش میدم، دقیقا از این بالا، بینه از اینجایی که، از این قسمتی که خودش دارید، اینجا یه چربی هست، من از این بالا یه برش میدم به صورت عمودی و چاقو رو میندازم زیر گوشت و از استخوان جداش میکنم به این صورت. این بخش رو هم همینطور به این صورت این قسمت رو جدا کردیم. اینجا الان یه دونه مفصل هست که سعی کنید گوشت رو از این مفصل جدا کنید، این بخش، به این صورت این قسمت رو من از مفصل جدا میکنم. چاقو رو بندازید زیر استخوان و از گوشت جدا کنید به این صورت. بعد دو تا انگشت به این صورت، دو تا انگشتتون رو میندازید لای گوشت و گوشت زیری رو نگه میدارید به این صورت و با دستتون به این صورت. با دستتون به این صورت گوشت رو میکشید و از استخوان جدا میشه به این صورت. این پوسته اضافی رو هم جدا میکنید. استخون دیگه اینجاست که اگر دقت کنید اینجا بازم چربی هستش. این چربی رو دقیقا از روش شما به صورت عمودی یه با چاقو خطی ایجاد کنید
برش ایجاد کنید میبینید که ببینید دقیقا کنار استخوان وسط گوشت قرار میگیره و گوشت رو خیلی راحت از استخوان جدا میکنیم. بیش این استخوان رو هم از وسط رو نیمش میکنم بکنم و در خورشت میتونم ازش استفاده کنم. خورده های استخوان رو حتما ازش جدا کنید که توی غذاتون نره و مخلوط غذا نشه. خب عزیزان گوشت کاملا الان استخوان و رگ و پیش گرفته شده و آماده است که به هر شکلی که دلتون میخواد خوردش کنید. خب از این گوشت من میخوام خورشت قرمه سبزی درست کنم چون اینو دیگه میدونم به خاطر همین برشش میدم. خب از این چاقو استفاده میکنم برای خرد کردن گوشت. خب عزیزان اگه دقت بفرمایید الان این قسمت به سمت پایین بود، به سمت دست گوسفند بود و این قسمت به سمت کتفش بود. من الان گوشت رو به صورت عمودی به این صورت برش میدم و چون میخوام خورش قرمه سبزی درست کنم به این صورت خورد بکنم گوشت رو. اول ابتدا عمودی بعد افقی. حتما گوشت رو باید اول به صورت عمودی خورد کنید ببرید بعد به صورت افقی. اینطوری گوشت راحت‌تر و زودتر میپزه. ببینید الان این قسمت یه دونه قده لنفاوی هستش در گوشت. ببینید این قسمت قده لنفاوی هست در گوشت دقیقا کنار گوشت و چربی. اینها رو باید حتما از گوشت بگیرید، حتما اینها رو جدا کنید. به خاطر همینه بهتون میگم این گوشت ها قصاب ها اینها رو چرخ میکنن و بدون اینکه شما بدونید داخل گوشتای چرخ کرده به خورد ملت میدن. حتما خودتون گوشت بخرید و گوشت رو تو خونه تمیز کنید. سلامت خودتون واجب ترین مسئله است. آدمی زندگی میکنه تا سلامتیش حفظ بشه و اینا پول و اینجور چیزا به نظر من به درد نمیخوره. شما پول رو باید برای زندگی داشته باشید نه زندگی رو برای پول. خب این قسمت هایی که مثل این اینطوری خورد هست چون داخل خورشت خوب نمیشه اینا رو میذارم برای کباب کوبیده مثل این بخش رو. این که هیچ، این بخش رو میذارم برای کباب کوبیده. خب الان ببینید بازم من گوشت الان خوابش الان بافت گوشت به این سمته خب من باید الان از این ور به صورت عمودی برش بدم. وقتی گوشت رو به صورت عمودی برش دادم الان این قسمت های کوچیک رو نازک رو من برای کوبیده میذارم و این قسمت ها رو برای خورش قرمه سبزی که قراره درست کنم استفاده میکنم.
برای این قسمت هایی که باریکه و ضخامت کمتری داره برای کوبیده استفادهش میکنم. برای قرمه سبزی هستش. من از این قرار قرمه سبزی درست کنم و دیدید که خوردش کردم، ولی چون بخشای دیگه گوشت رو نمیدونم میخوام چیکار کنم، نگه میدونم برای بعدن که هر غذایی که میخوام درست کنم به همون نسبت گوشت رو برش خواهم داد. خب به دلیل اینکه اینو دقیقا میدونیم میخوام چیکار کنیم، گوشتم نشورید بذارید تو فریزر، اول به این صورت تمیز کردید گوشت رو بذارید به این شکل در پلاستیک بریزید و سعی کنید تمام قسمت هایی که هوا داره در کیسه رو بگیرید به این شکل. وقتی گوشت رو جابجا میکنید در کیسه فریزر، ایجاد باعث میشه که هوای داخل کیسه خارج بشه و سعی کنید گوشت رو خیلی خوب پخشش کنید در قسمت داخل پلاستیک کیسه فریزه. سعی کنید گوشت رو خیلی خوب در کیسه فریزه پخشش کنید، مسطحش کنید که همه جای گوشت همزمان با هم یخ بزنه و همزمان با هم یخش آب بشه، یه جا قطور نباشه و یه جا نازک. به این صورت این گوشت الان میره داخل فریزر تا من بعداً ازش قرمه سبزی میخوام تهیه کنم.